يا جواد الأوصياء جد على من أتى باب المراد الهاشمية. امام جواد علیه السلام نمودار و نشانه مقاومت است. انسان بزرگی است که تمام دوران کوتاه زندگیش که در سن 25 سالگی به شهادت رسیده است با قدرت مزور و ریاکار خلیفه عباسی مأمون مقابله و معارضه کرد و هرگز قدمی عقب نشینی نکرد و تمام شرایط دشوار را تحمل کرد و با همه شیوه های مبارزه ممکن مبارزه کرد. زندگی کوتاه این بنده شایسته خدا به جهاد با کفر و طغیان گذشت. امام جواد میخواست به مردم بگوید که من طرفدار اسلام و طرفدار خاندان پیغمبرم. امام علی ابن موسی رضا صلوات الله علیه و امام جواد صلوات الله علیه همت بر این گماشتند که این ماسک تزویر و ریا را از چهره مأمون کنار بزنند و موفق شدند.